که یادم به یک ضرب المثلی افتاد که میگه هر که بامش بیش برفش بیشتر. این منظور من به این ضرب المثل اینه که من علم و آگاهی چیزی داشته باشم ولی با این علم و آگاهی خطایی مرتکب بشم که اون علم و آگاهی خودم رو زیر سوال ببره، این بخشودنی نیست. یعنی خود من در جهان بعد از مرگ خودم رو نمیبخشم و خودم رو زیر سوال میکشم. میگم برای چی؟ تو که میدونستی اعمالت بر دیگران، بر جهان کائنات، جهان هستی این تأثیر بدو داره، پس چرا این کار رو انجام دادی؟ بنابراین اینجا هست که من این ضرب المثل رو برای خودم تکرار میکنم که هر که بامش بیش برفش بیشتر. یعنی هرچه انسان علم و آگاهی داشته باشه که باید چه کار کنه و چگونه توی دنیا زندگی کنه، مسئولیتش سنگین تر هست تا اون کسی که اصلا نمیدونه یا اون کسی که آگاهی و اطلاعاتش بسیار اندکه.